وقتی خودت نمیخوری یعنی چی؟ نه با کیف چرا نمیخورم. ببین چه دستگلی اومده. سلام علیکم. برا اومدیم ببینیم چه خبره. میگن اینقدر قوقا کردی یه ساندویچ هم بخوریم ببینیم چه وضعه. بشین اونجا. چشم. سریع همون ساندویچو بزن بیاد اینجا ببینم. ساندویچ میزنی نمیخوری؟ ولی میزنی مشتری باید بفهمه با کیفیت یا نه. بله. وقتی خودت نمیخوری یعنی چی؟ نه با کیف چرا نمیخورم. نه آها میخوای نصف کنی آجی؟ نه فکر کنم میخوام تو رو نصف کنم. شما تجربه نصف کردن خیارشور، تجربه نصف کردن این ژامبون گوشته. بهترین چیزش هم آوردی. اون کوچیک‌تر بده من. نه درشتش تو بخور. کوچولوشو من میخورم. الان میگه اینجوری من پارسال اومدم رفتم مغازه خودش تو منوجیه خوردم. واقعا حرف شاید پارسال تا امسال طعمش فرق کرده باشه. آقا خیلی خوبه. هیچ مغازه جرئت نمیکنه برندشو بگه. ولی ما برندمون رو میگیم. مفیدان، ربات، مهام. ان شاءالله 2-3 روز دیگه ویدیو از شرکت مفیدان میگیرم براتون میذارم توی ویدیو تا ببینید. درست آره؟ بله. خوشمزه بود. عالی. پارسال تا امسال تفاوتش چیه؟ خوشمزه تر شد. این شد.